به معنی کوش ای صورت پرست، زان که معنی بر تن صورت پرست. همنشین اهل معنی باش تا هم عطا یابی و هم باشی فتا. سلام عرض میکنم، با داستانی دیگر از داستانهای مثنوی معنوی در خدمتتون هستم. این داستان از دفتر دوم انتخاب شده. 4 هندو در یکی مسجد شدند. بهر طاعت راکع و ساجد شدند. مؤذن آمد زان یکی لفظی بجست، که ای مؤذن بانگ کردی وقت هست. گفت آن هندوی دیگر از نیاز، هی سخن گفتی و باطل شد نماز. آن سوم گفت آن دوم را ای عمو، چه زنی طعنه بر این خود را بگو. آن چهارم گفت حمدالله که من در نیفتادم به چه چون این 3 تن. پس نماز هر 4 شد تباه، عیب جویان بیشتر گم کرده را. داستان تموم شد. با 3 بیت دیگه از زبان خود مولانا تفسیر و توضیح این داستان رو میشنویم. ای خنک جانی که عیب خویش دید، هر که عیبی گفت آن بر خود خرید. خوشا به حال کسی که عیب خودش رو دید، یعنی عیب خودش رو شناخت. پس در درجه اول به این موضوع واقف شد که منم عیبی دارم، منم میتونم عیبی داشته باشم. چون غرورهایی که دور شخصیت انسان رو میگیره گاهی ما رو به جایی میرسونه که اصلا باور نمی کنیم که ما هم میتونیم عیبی داشته باشیم. یعنی در ساحت ملکوتی ما میتونه عیبی هم راه پیدا کنه. قدم اول اینه که باور کنی که میتونه عیبی داشته باشه. قدم دوم اینه که بره و اون عیب‌های خودش رو جستجو کنه و پیدا کنه. ای خنک جانی که عیب خویش دید، هر که عیبی گفت آن بر خود خرید. اگر کسی از حسد گفت، اگر کسی از هر عیب دیگه‌ای گفت، اون عیب رو بر خود خرید، یعنی به خودش نسبت داد. یعنی جستجو کرد، در درون خودش محاسبه کرد رفتار خودش رو تا ببینه که آیا اون عیب در درونش هست یا نه. زان که نیم او ز عیبستان بوده است، وان دگر نیمش ز غیبستان بوده است. چرا که ما آدم ها طبیعیه که وقتی نیمی از وجودمون از عیبستانه، یعنی از عالم طبیعته که عیب و خلل میتونه درش راه پیدا کنه، عیب‌های زیادی داشته باشیم. چون که بر سر مر تو را 10 ریش هست، ریش یعنی زخم. حالا که روی سر خود 10 تا زخم هست، مرهمت بر خویش باید کار بست. مرهمی اگر داری، اون مرهم خودت رو به سر زخمی خودت بمال. انقدر دنبال عیب‌های دیگران نباش که از ما میپرسن که چی کار میکنی؟ میگه دنبال رفع عیوب دیگران هستم. آیا عیوب خودت رو بهش پرداختی که میری سراغ عیوب دیگران؟ اصلا یک سوال، چرا ما آدما پذیرش و دیدن عیوب دیگران برامون انقدر ساده است، ولی عیوب خودمون رو نمیتونیم ببینیم یا به راحتی نمیبینیم، یا اگر میبینیم از کنار این عیوب عبور میکنیم، ولی عیوب دیگران رو روش زوم میکنیم، روش تکیه میکنیم. این سوال مهمیه که به نظرم بعد از این داستان ما میتونیم به صورت جدی بهش فکر بکنیم. در پناه